السلام علیکم. به سلسله درس های آموزش به علم و فن خوش آمدید. من احمد نجرابی هستم و در این برنامه در خدمت شما می باشم. در این درس با ارقام رومی آشنا می شویم که به انگلیسی میگویند رومن نیومرالز. اول ببینیم ما ارقام عربی داریم. این عدد مثلا 8 2 3 که اینطوری نوشته میشن عربی هستند و ارقام هندی داریم که 2 6 8 اینطوری نوشته میشه و ما فکر میکنیم که فارسی است و عرب ها فکر میکنن عربی است. این در حقیقت هندی است. و دیگر ارقام رومی داریم که از X و I و V و غیره استفاده میکنن که در این درس با آن آشنا میشیم. خب با رفتن اعداد عربی به اروپایی ها اولین بار با صفر آشنا شدند. یعنی حساب و کتابشان قبلا با ارقام رومی بود و با رفتن ارقام عربی و با صفر آشنا شدند. محمد بن موسی الخوارزمی از خوارزم خراسان کبیر کتاب الکتاب المختصر فی حساب الجبر و المقابله را نوشت که تحول عظیم در ریاضی و علوم دارد. کلمه انگلیسی الگوریتم نام الخوارزمی است که در مراحل ترجمه از عربی به لاتین و بعد انگلیسی به همان الگوریتم تبدیل شد که ما همان الخوارزمی میگوییم، چون زبان ما هست و ما میتوانیم الخوارزمی تلفظ کنیم. خوارزمی به پیروی از عملیه و قوانینی که برای عملیه حل یک مشکل بخصوص در رایانه و دیگر موارد به کار رود گفته می شود. پس پیروی از عملیه و قوانین برای حل یک مشکل را الخوارزمی میگویند یا الگوریتم میگویند. بیایید ببینیم که در بزرگترین امپراتوری زمان یعنی امپراتوری روم چگونه اعداد را می نوشتند. خب شما شاید با این آشنا باشین، با این ارقام که در این ساعت میبینین نشان داده میشه. مثلا ساعت 1 است، یک دانه خط داره، 2 3 4 5 6 همینطور رفته تا 12 و بعد از ارقام عربی استفاده شده که 24 ساعت را نشان بده. حتما با این شکل آشنا هستین. و یا اگر با فیلم هایی که BBC معمولا نشر میکنه و بعد شرکت های دیگر در پایینش سال ذکر میشه که مثلا MCMXC111 یا III است که اشاره به سال 1991 است. در اینجا اشاره کرده که حق امتیاز یا نشر از BBC و متعلق به سال 1991 است. و این فیلم دیگر اگه ببینیم در اینجا نشته است MCMXCV III که اشاره به 1997 است که در این درس یاد میگیریم چطوری 1997 به صورت ارقام رومی بنویسیم و چطوری ارقام رومی را بخوانیم. نگران نباشید. خب این هم ساختمان محکمه عالی استرالیا است که در اینجایش از سال برقراریش به حروف ارقام رومی، چون تمام نژاد اروپایی ها به تمدن روم افتخار میکنن و با وجودی که خواندنش سخت است و مشکل است اما ازش استفاده میکنن. شما ببینید چندین حرف است، مثلا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. ما از 11 خصیصه استفاده کردیم تا بنویسیم 1884 که عربی هست. یعنی چقدر تفاوت و سادگی و سهولت پیش آورده این اعداد عربی. خب ارقام رومی قرار ذیلند. مثلا این 1 است، ما 5 داریم، 10 داریم و 50 داریم. برای 30 برای 100 سی به کار میره، برای 500 حرف دی و برای 1000 حرف ام. ما هر عددی را که بخوایم به صورت ارقام رومی بیان کنیم باید از این اشکال استفاده کنیم I, V, X, C, M, D که ما بلد میشیم. اعداد با شرایط ذیل ایجاد میشن. بزرگترین عددی را که میتونید با ارقام رومی بنویسین 3999 میباشد. مانند نظام اعداد دهگانه 1 10 100 و 1000 به طور جداگانه نشان داده میشود و مثلا از عدد 1 تا 9 به این ترتیب نوشته میشه. مثلا عدد 1 دانه خط است، عدد 2 تا خط است، عدد 3 دانه خط ساده و عدد 4 داریم 5 است. مثلا 4 5 6 7 8 9. در اینجا 5 داریم و 4 وقتی 1 بر سمت چپش باشه، یعنی خصیصه یا علامتی که ارزش
کوچک داره در سمت چپ قرار بگیره، از اون قیمتی که در سمت راست است کم میکنه. ما در اینجا 5 داریم، چون در سمت چپش واقع است و چون ارزشش 1 است یعنی کوچک است و 5 زیاد هست، بنان 1 را از این 5 کم میکنیم میشود 4. اما اگر ما در سمت راستش عدد کوچک قرار بدیم جمع میشه، یعنی این از 5 و 1 هم که در سمت راستش است جمع میشه که با مثال های مکرر خواهیم دید. مثلا اینجا ما داریم، خب طوری که میبینید وقتی این 1 یا آی قبل از رقم 10 و 5 قرار بگیرد، از آن رقم تفریق می شود. قبل یعنی سمت چپش، چون در انگلیسی از چپ به راست می نویسیم، و اگر بعد از آن واقع شود با آن رقم جمع می شود. مثلا ما داریم 1 5 10. خب این 4 هست، 5 هست منفی 1 میشه 4 و در اینجا داریم 5 و 2 تای دیگه چون در سمت راست است جمع شده می 7. اینجا 10 داریم، یکی سمت چپ است منفی میشه 9. ما 10 داریم، اینجا 9 هست. 50 داریم، اینجا 40 است، چون L هست 50، 10 در سمت چپش است یکی کم شده. مثلا L 50 هست، ما اینطوری نمیتونیم بنویسیم 49، غلط هست. علت غلطیش چیست؟ که ما 50 داریم و 1 داریم. در اینجا چند تای دیگه هست، ما خیلی مهم است لطفا توجه کنید. ما مثلا L پهلوی L فقط X میتونه باشه که در سمت چپش باشه، ما این 5 نمیتونیم قرار بدیم که میبینیم چطوری است هیچ وقت برای منفی. خب مثلا ما 500 داریم، ما در اینجا نمیتونیم بنویسیم 450. مثلا ما 500 داریم و 450 نمیتونیم بنویسیم که بزودی شما میبینید که چرا، به خاطر که ما برای 50 دیگه عدد داریم و شرایط داریم. خب یعنی نمیتونیم مستقیما با 5 برویم، زیرا 10 و 5 زیرا 10 بین 5 و 50 قرار گرفته است. میبینین مثلا 45 این 50 هست، این 5 است، اینجا چون 10 قرار گرفته نمیتونیم این کارو بکنیم. خب بیاین ببینیم 10 هست و 30 است، میبینین 100 در اینجا 110 میتونیم ببینین 30 100 است، سمت راستش هر کدام اینا رو که بخوایم میتونیم قرار بدیم که چون این 10 هست 100 و 10 100 و 10 را یک جا کردیم 110 شده. این 500 است و این هم 1000. ما میتونیم 1500 بنویسیم، بزرگ بنویسیم اول، کوچک بعدش. این 1000 است که M و 500 است سمت راستش نوشتیم. خب اعداد به شرایط زید گفتیم ایجاد میشوند، ده ها و صدها با هم همان طریق قبل محاسبه میشوند، فقط با فرق این که از L C X M D به جای X V و I به کار می رود. مثلا 1 5 10 اینطوری است تا 1000. خب مثلا 1987 قیمت رومی آن این هست، میبینین؟ خب یادش میگیریم که چطور است. مثال اول، چگونه عدد 1978 را به ارقام رومی تبدیل کنیم؟ عدد 1987 را اینجا 87 نوشتم که شاید اشتباه کرده باشم. ببین عدد 1987 را به اجزای قابل جمع توسعه میدیم. اول مثلا 1978 را با قیمت هایی که ما داریم 1000 داریم جمع 1000 منفی 100 اینجا داریم و بعد از او 50 10 10 5 1 1 استفاده میکنیم که اگر ما اینو جمع کنیم 1978 ببخشید این 78 است. خب 1978 رو اصلاح کردم. حالا بیا ببینیم ما چون 1000 داریم این شد 900 و 50 جمع 20 شد 70 و این 5 جمع 3 میشه 8 5 6 7 8. وقتی بخوایم بنویسیمش در این صورت چون 1000 منفی 100 میشه 900، این 1000 منفی 100 هست و این هم از 70 یعنی 50 جمع 10 جمع 10 و این هم اینطوری هست که ما برای 8 می نویسیم 5 1 1 1. خب در اینجا ما میتونیم اینطوری بنویسیم 1000 را خودش می نویسیم و این دوتا را که M و C هست این را دوباره اینجا نوشتم. حالا به خاطر بهتر سازیش چون MC باید به صورت CM نوشته شود چون علامت منفی است، این C باید در سمت چپ برای می نویسیم. وقتی در تفریق قرار بگیره به می ترتیب میشه M و دیگه CM و دیگه قسمت ها کلش پلوی هم قرار می گیرن مثل این.
و دیگه قسمت ها بقیهش اینطوری قرار میگیرن پلوی هم. فقط در جایی که علامت منفی است باید یاد ما باشه که ما 1000 منفی 100 داشتیم، 1000 منفی 100 نوشتیم و جایش تبدیل کردیم. خب مثال دوم، خب برای سادگی این قیمت ها رو اینجا گذاشتم. عدد 1403 که امسال هست را به ارقام رومی چگونه تبدیل کنیم؟ اول عدد 403 را به اجزای قابل جمع توسعه دهیم. 1000 جمع 500 منفی 100 که میشه 400، 1400 و دیگه 3. خب 1000 میشه m، 500 منفی 100 میشه d. ببینین 500 منفی 100 میشه d اینطوری، و بعد از او باید منفی رو بر سمت چپ بنویسیم. این رقم میشه که ساده میشه. این شد 1403. مثال 3، عدد 372 رو به ارقام رومی چگونه تبدیل کنیم؟ بیاین اول توسعه بدیم. 300 یعنی 100 100 100، به خاطری که ما نمیتونیم غیر از 100 بریم از 500 استفاده کنیم، ما نمیشه از 500 بریم منفی کنیم. این بهترین است، به خاطر که از علامت جمع را اول ترجیح میدم. 100 100 100 و بعد از او 50 یعنی 150 60 70 72. خب 100 میشه 30 mm. در اینجا چون منفی صورت نگرفته کلش پلوی هم مینویسیم. این شد مثال سوم. مثال چهارم، عدد 647 را بر ارقام رومی بنویسیم. اول توسعه بدیم. 500 جمع 100 جمع 50 منفی 1 که شود 40، چون 50 منفی 10 50 منفی 10 که شود 40 و 7 دیگه هم اینجا است. خب ما داریم دی 500 300 است. 50 منفی 10 یعنی ال 50 منفی 10 نوشتیم و پروی هم بنویسیم. ال و اکس جایش عوض میشه که دی سی اکس ال یعنی اکس میاد قبل از او و این شد این عدد ما. خب عدد 49 را نمیتوان به آی ال نوشت، چون که 9 را میتوان با عدد کوچکتر نوشت. مثلا 49 عدد کوچکتر ما میتونیم بنویسیمش. به همون خاطر ما باید 49 را اینطوری تبدیل کنیم. 50 منفی 10 میشود 40، 10 منفی 1 میشود 9. پس اینطوری می نویسیم L منفی X جمع X منفی 1. حالا باید جای X L عوض کنیم و 49 اینطوری باید نوشته شود. عدد 450 را نمیتونیم به صورت LD نوشت. مثلا 500 است، اینا بگیم 450 LD. زیرا 450 را میشود با ارقام دیگر که مرتبه ارزششان کمتر است نوشت. مثلا 500 منفی 100 جمع 50 یعنی 500 منفی 100 میشود 400 جمع 50. به همون خاطر D که می شود 500 منفی 30 100 این شد 400 جمع 50 میشه CDL، چون C میره سمت چپ که اشاره به تفریق کردن است. مثال پنجم، این عدد ارقام رومی را به عدد چگونه تبدیل کنیم؟ مثلا این را خب اول کمی که دور نوشتم تا ببینیمشان. M می شود 500، D و سی را پلوی هم قرار بدیم. دی بزرگ است پس خود 500 هست. سی یعنی 100 میبینیم 100 هست و ال هست 50 جمع 10 جمع 10 و در اینجا ما یک عدد بزرگ داریم و کوچک داریم. خود به خود می‌نویسیم 5 منفی 1. خب حالا جمعشان کنیم. 1000 جمع 500 جمع 300 جمع 70 جمع 4 که میشه 1874. مثال 6، عدد دی سی را ارقام رومی دی سی را چگونه به عدد تبدیل کنیم؟ دی و سی میبینیم که 500 جمع 100 است، 600 شد. هفتم، سی اکس ال آی را چگونه به عدد تبدیل کنیم؟ سی 100 دوباره اینجا ما ال داریم. ال 50 است، اکس کوچک است، اکس سمت چپ واقع شده، باید بنویسیمش اینطوری، یعنی ال بنویسیم 50 و منفی اکس که 10 هست و بعد از آی و وقتی جمعش کنیم 342 می شود. این که شما را سرگرم کنم میخوایم بگوییم که این درس در سال MMXXIV تهیه شده است. شما تبدیلش کنید.
تشکر از اینکه تا آخر این درس با من بودید. منتظر نظریات و پیشنهادات سالمتان می باشم. نظریاتتان را لطفاً در زیر این ویدیو در بخش نظریات درج کنید. حتما آن را می خوانم و اگر لازم باشد جواب می دهم. این ویدیو را حتما 60 بالا بزنید تا دیگران آن را با آسانی پیدا کنند. تا دیدار بعدی و درس بعدی شما را به خداوند بزرگ می سپارم. خدا حافظ.